سلام به شما دوستان خوبم. در این ویدیو میخوایم طرح دولت برای ساماندهی بازار مسکن، زمین و اجاره بها رو بشینیم در موردش بحث بکنیم و ارزیابی بکنیم. ببینید ما در دو بخش میایم این قضیه رو بررسی میکنیم. یکی این که بر بازار مصرف چه تأثیری داره و دو این که بر بازار سرمایه چه اثری خواهد گذاشت. من سعید زمانی هستم، کارشناس املاک. ما در گروه ملک شناسی به شما کمک میکنیم که تو بازار املاک سرمایه گذاری کنید. بهتون در این مورد میتونیم مشاوره بدیم. تو جلسه قرارداد میتونیم در کنارتون باشیم یا واسهتون ملک انتخاب کنیم و نهایتا اگر خدایی نکرده پرونده قضایی در دادگاه ها داشتین که در زمینه املاک بود، همکار خوب من آقای وکیل نظری میتونم به شما کمک کنم. کلیاتی که من از قضیه فهمیدم و میخوام در موردش بحث کنیم. شماره 1 طرح ساماندهی مسکن هست که مهمترین بخش این کار اینه که بیان خونه‌های خالی رو شناسایی بکنن و وظیفه شناسایی خانه‌های خالی هم ظاهراً گذاشتن بر عهده شهرداری‌های هر شهر که اینا با نیروهای اجرایی که دارن برن خونه خالی‌ها رو شناسایی کنن، به اداره دارایی اعلام کنن و از اینها مالیات دریافت بشه. ظاهراً قرار شده که این مالیات دریافتی هم در زمینه شهری و در واقع هزینه شهرداری ها بشه و درآمد واسه شهرداری ها ایجاد بکنه. بر بازار مصرف یا حالا بازار اجاره و فروش چه تأثیری خواهد گذاشت؟ ببینید من از زمانی که تقریبا توانستم اخبار رو دنبال کنم این حرف رو تو اخبار میشنوم که خانه های خالی قرار است شناسایی بشود و ازشون مالیات دریافت بشود و اینا به زودی به بازار مسکن اضافه میشن و مستاجر میگیرن و از این صحبت ها که اگر هم اجرا بشه خیلی طرح خوبیه. منتها در این زمینه یه مسئله وجود داره، اونم این که در واقع خانه‌های خالی مال آدمای عادی جامعه نیست. مثلا واسه شرکت‌های دولتیه، واسه بنیادهای، واسه بانک‌های و شرکت‌های خیلی بزرگ، مجموعه‌های خیلی بزرگ که عموما اینها خودشون بخشی از دولت هستن و اینکه آیا دولت مالیات بدهن یا ندهن و اینکه تامین مالی برای دولت بکنن یا نکنن، اصلا واحداشون شناسایی بشه یا نشه، من فکر نمی کنم تأثیر خاصی بر بازار مسکن داشته باشه و اونچنان بخواد تعداد واحدهایی که اجاره داده میشن و ببره بالا. از این منظر فکر میکنم این یه بخشش بر بازار مصرف و بازار سرمایه تأثیر چندانی نخواهد داشت. بخش بعدیش چیه؟ بحثی که دیدن این هستش که تو زمینه ساماندهی زمین‌های بایر بیان زمین‌هایی که الان دست مردم هست و کاربری مسکونی، اداری و تجاری داره تمهیداتی براش اندیشیده بشه که اینا عموماً بیان ساخته بشن، حالا به مشارکت در ساخت داده بشن و در واقع بیفتن دست مصرف کننده، تغییر کاربری داده بشن. اون چیزی که در این بخش از بازار می‌بینیم اینه که اون کسانی که زمین براشون به صرفه بوده همشون یا ساختن یا دارن میسازن یا برنامه ریزی کردن و عموما زمین هایی که به صورت بایر افتاده ساخت و سازشون به صرفه نبوده یا مسکونی نبودن، یعنی خود دولت باید بیاد اینا رو مسکونی کنه، اداری کنه، تجاری کنه که کارآمد بشن، آب و برق و گاز بهشون بده، یا این که اگر مسکونی بودن و امکان ساختشون وجود داشته و ساخته نشدن تا امروز، خب به صرفه نبوده ساختشون. دولت به نظر میرسه که میخواد از این زمینای بایر بیاد مالیات بگیره. به نظر من این اتفاق احتمالاً باعث نمیشه که این زمین‌ها بیان ساخته بشن. ولی اگه طرح‌های تشویقی گذاشته بشه برای ساخته شدن این زمین‌ها، مثلا تراکم بیشتر بدن، مثلا وامی در نظر گرفته بشه، حتما موثر خواهد بود و این ملک‌ها ساخته میشن و به بازار مسکن عرضه خواهند شد تو شهرهای مختلف. این تاثیرش در بازار مصرف این خواهد بود که کلی فایل اضافه خواهد شد در 5 سال آینده، در 6 سال آینده کلی فایل نوساز به بازار اضافه خواهد شد که مردم میتونن بخرن یا اجاره بکنن. اما برای سرمایه گذارا تو اون مناطقی که امکان اضافه شدن، یعنی زمین خالی هست و اینا میتونن به شهر اضافه بشن، خب سرمایه گذارا دیگه یواش یواش باید یه مقدار با احتیاط بیشتری برن سمت این مناطق واسه خرید، چون احتمال توسعه و اضافه شدن کلی واحد نوساز هستش و ممکنه قیمت منطقه رو بیاره پایین، رقابت فروش رو ببره بالا و کار سرمایه گذار رو خیلی بخواد پیچیده بکنه. پس از این نظر بر بازار مصرف و بازار سرمایه میتونه اثرگذار باشه اگه این طرح درست انجام بشه. یه بخش سومی هم هست که در واقع ساماندهی بازار اجاره است. دولت گفته ما نسبت به تورمی که مرکز آمار
و بانک مرکزی برای کشور برای کالاهای عمومی اعلام میکنن، خودمون یه درصدی رو تعیین میکنیم که سقف افزایش اجاره بها در مناطق مسکونی و غیر مسکونی باشد. یه موضوعی وجود داره و اون همین که همین امروزش بازار اجاره خودش سقف داره. سقفش کجاست؟ توان مستاجرین برای پرداخت اجاره بها. خیلی از کشورها میان، حتی کشورهای اروپایی، کشورهای سوسیالیستی، میان یه سقفی واسه اجاره بها تعیین میکنن، یه دست بازی برای مستاجر میذارن که خیلی اذیت نشه. ولی در همون کشورها هم میبینیم که بحرانهای زیادی به وجود اومده برای تولید مسکن، برای سرمایه گذاری مسکن، به کمبود مسکن خوردن، مسکنشون قدیمی شده. حالا دونه دونه نمیخوایم راجع به کشور رو بحث کنیم، ولی میخوام بگم همیشه قیمت گذاری دستوری میتونه عوارض شدیدی تو بخش سرمایه گذاری داشته باشه، سرمایه گذاری رو ضعیف کنه، سازنده ها دیگه سمت ساخت و ساز نیان، چون درآمد جاری املاک کاهش پیدا میکنه. آلبرت اینشتین در این مورد جمله زیبایی میگه شما نمیتونی یه مشکل رو با همون تفکری که باعث به وجود اومدن اون مشکل شده حل بکنی، باید طرز فکرت رو عوض بکنی. واقعیتش اینه که ما سیاست قیمت گذاری دستوری رو در بخش‌های زیادی از اقتصادمون اجرا کردیم. قبلا روی شیر قیمت گذاری کردیم، رو گوشت قیمت گذاری کردیم، رو خودرو قیمت گذاری کردیم و مردم همچنان ناراضی هن. هنوز کالاها برای مردم بسیار گرونه. اتفاقا نتیجهش این شده که تولیدمون آسیب خورده، تولید کننده ها مجبور شدن از بازار برن بیرون، وارداتمون خیلی وقتا بی‌رویه شده، قاچاق به وجود اومده و نهایتا به زیان مصرف کننده شده. کمبود به وجود اومده، کالای تولید شده بی‌کیفیت شده. امیدوارم اگر هم که دولت به سمت قیمت گذاری میره، عوارض احتمالیش رو تو بازار مسکن در نظر بگیره، چون من بیشتر نگرانم که تو بخش مصرف به زیان مصرف کننده بشه، باعث کمبود مسکن بشه و در بخش سرمایه گذاری هم به سرمایه گذار آسیب بزنه و درآمد جاری ملکی رو که خریده به شدت کاهش بده و کلی سرمایه گذار از بازار مسکن برن بیرون. میتونه در بلند مدت خطر بزرگی باشه که بازار مسکن رو در واقع تهدید میکنه. سعید زمانی هستم، کارشناس املاک. نخواستم تو این ویدیو بر علیه دولت واقعا حرف بزنم، تنها اون چیزی که از کف بازار میبینم رو شما عزیزان گفتم. ارادتمند.